آقای حسن رمضانی، عضو پژوهشگاه علوم و فرهنگ و از اساتید مبرز حوزه علمی قم، و همچنین حجت الاسلام و المسلمین عبدالحسین خسروپناه، استاد برجسته علوم انسانی و همچنین استاد حوزه علمی قم، که در این جلسه شریف شرف حضور دارم. اعمال رو ما گرچه بر حسب ظاهر به دو قسم تقسیم میکنیم، اعمال تعقلی و اعمال تعبدی. در تعبدیات صرف تعبد هست و در تعقلیات اموری است که بر اساس موازین عقلی اونها تحلیل میشن، رد میشن یا مورد قبول قرار میگیرن. اما همون تعبد رو هم ما باید از پایگاه عقل و عقلانیت اثبات کنیم. یه تعبد معقول، یه تعبدی که عقل روی او صحه بگذارد، تعبد کورکورانه بی منطق، تعبد خالی از معیارهای عقلی، اون هم مناسب با مقام انسان و انسانیت انسان نیست. تشریع ما هم باید برخواسته از تکوین بوده باشه. پیوند تشریع با تکوین این هست که قابل پذیرشه. تعبد در برابر تعقل هست، اما با یک اعتبار تعقل اساسه و علوم عقلی و علوم نقلی گرچه به یک اعتبار تقسیم میشه، اما باز ملاک معقول بودن همون منقول هست. شاید جناب مؤسس حوزه علمی قم حضرت آیت الله حائری یزدی شیخ عبدالکریم، وقتی که ازشون پرسیدم شما معقول خوندید یا نه، ایشون گرچه با کنایه فرمود درست معقول نخوندیم اما عقل داریم، شاید ناظر به این بوده باشه که گرچه معقول نخوندیم اما همین منقولی که در اختیار ما هست و ازش دفاع میکنیم و بر اساس او حرکت داریم باید معقول بوده باشه. موضوع بحث که جایگاه علوم عقلی در حوزه‌های علمی است، خب این بحث یک بحث توصیفی دارد و یک بحث توصیه‌ای. این اول باید یه توصیف دقیقی از علوم عقلی در حوزه‌های کنونی داشته باشیم، چون بعضی از دغدغه‌مندان علوم عقلی گاهی اوقات به گونه‌ای اظهار نظر می‌کنن که گویا مثلا الان حوزه علمی 40-50 سال پیش است. از اون طرف هم البته تهدیدها بسیار بسیار جدی است. بعد یه توصیف دقیقی کرد و بعد وقت ببینیم خب حالا بر اساس این توصیف چه آسیب‌هایی وجود داره که توصیه‌های لازم برای ترقی آن بیان کرد. خب خیلی لطف کردید بزرگواران عزیز محترم معزز که وقت گذاشتن و دوستان پژوهشگر همچنین خبرنگاران معززی که از سایر رسانه‌ها شنیدن، ازشون تقدیر و تشکر داریم. با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی